درود بر آقای راستی. آقا ما این مشعل رو در واقع این قطعش سوخته بود عوض کردیم، رلش هم نو گذاشتیم، بعد دیگه دست به چیزی نزدیم. توی این قسمت اینو که گذاشتیم روی سی، اینم فرمودید 2.5 چیز باشه، بین 2.5 3 باشه، گذاشتم روی 2.5 3. همه چی اوکیه. اینور این آبی که میبینی زیر ریخته، اون پیچش از زیر پوسیده بود، نشتی داشت، اون پیچه رو عوض کردم زیر دیگو. حضورت عارضم که چون آب هنوز به سطح اسکیمر نرسیده، من اینو بستم، پایینی ها همه بازه، این دوتا خروجی هامونه بازه، اون مال اسکیمر بسته است، مال کلورزن خطیمون بازه، مال آب ورودیمونو ورودی به پمپمون بازه، اینم که مال دلفینیمونه که بسته است. دستگاه رو الان من میذارم تو وضعیت اتوما. اینا رو هم اتصالاتشو من همه در واقع پمپو دادم سرویس کردن، بستمش، اونم با آچار سفت کردم که چیزی نده. این قطعه هم که حالا اینجا بود مجبور شدم بندازم اونور، فعلا اینور رو من برای بکفاش ندارم، حالا اگه محمد جان بیاد که ازش میگیرم یه دونه. اینم که حالا ما استارت کنیم، ببین استارت میکنیم، صدای پمپ نرماله، داره کار میکنه، اینجاها همه چی نرماله. شیر گازم حالا من باز کنم، اینم بلا فاصله داغ میشه، یعنی خروجی داره، اینم که درجه است. دم شما گرم، یه نگاهی بکن بهم خبرشو بده. مرسی.